بازار داخلی دیروز استارت صعود رو زده و آیا قراره که همین مسیر رو ادامه بده یا خیر؟ امروز 12 خرداد ماه 1405 هست. بریم سراغ تحلیل بازار داخلی. من مونا قوانپور هستم. ساعت 7:25 دقیقه است و تو این ویدیو میخوایم با هم دیگه طلای 18 عیار، صندوق سرمایه گذاری طلای عیار به اضافه نقره، سکه، دلار و شاخص کل بورس رو بررسی بکنیم. خب دیروز اگه یادتون باشه گفتم که به نظر میاد که استارت حرکت زده شده و صعود رو براش میبینم. همین اتفاق هم افتاد. تارگت اولیه‌ای که مد نظر ما بود رو دیده و حالا باید دید که آیا امروز ادامه میده یا خیر. به نظر من مسیر به این صورته که احتمالاً یه مقدار دیگه باز به سمت پایین میاد، فرصت خرید رو احتمالاً برای آخرین بارا میده و بعد حرکت میکنه به سمت بالا. یعنی امروز رو احتمالاً یه مقدار باز رنج باشیم و بعد هم حرکت به سمت بالا برای تارگت 19 میلیون و 295 تومن، 20 میلیون و بریم دیگه به سمت 21 میلیون و 500 اعداد ارقام بالاتر. فکر میکنم که باید منتظر صعود باشیم به صورت کلی از طلا. و اما ببینیم که وضعیت برای صندوق عیار. چرا صندوق عیار رو بررسی می‌کنم؟ یکی از بهترین صندوق‌های طلا هست برای سرمایه گذاری کردن و سود خوبی هم سال گذشته به سرمایه گذاراش داده. صندوق عیار هم دیروز اگه یادتون باشه گفتم رو حمایت یه پله خرید داره و خب به تارگت اولیه رسیده، اما همچنان میتونه که ادامه بده به سمت بالا. فکر میکنم که صندوق عیار امروز رو هم با سودی باشه. 546,000 تومن و 576,000 تومن تارگت هایی که احتمال داره امروز ببینه. و اما سکه رو هم ببینیم. همونطور که دیروز گفتم سکه هم استارت حرکت صعودیش رو زده و به نظر میاد سکه قوی تر از طلا داره فعلا پیش میره و احتمال داره که به 192 میلیون و 639 هزار و 331 و بعد از اون 204 میلیون تومن خودش رو زودتر برسونه. من سکه رو امروز بیش از طلا حتی صعودی میبینم با توجه به نوع کندلا و حجمی که داشته. خیلی وضعیت مناسب تری داره. یه پست تحقیقی رو از یکی از پیجا دیدم، پیجای توی اینستاگرام دیدم، بررسی کرده بود که احتمالاً اگر شما از الان شروع کنید به خرید سکه توی فکر میکنم 10 سال بعد بود چیزی که مقایسه کرده بود، احتمالاً با 20 تا دونه سکه میتونید توی تهران خونه دار بشید با توجه به مقایسه قیمت ملک و سکه توی سالهای گذشته که خب جالب بود برای کسی که میخواد سرمایه گذاری بکنه. نتیجه جالبی بود. نقره رو همچنان داریم رنج میبینیم. اونس جهانی نقره هم دیروز تقریبا رنج بوده و طبیعیه که خود نقره هم رنج باشه. من همچنان برای نقره خورد بلا تکلیفی رو میبینم. هنوز هم ممکنه که یه مقدار به سمت پایین بیاد تا 390 الی 372 هزار تومن هم پایین بیاد، بعد بخواد حرکت کنه به سمت بالا. به هر حال اگر قصدتون خرید نقره هست و سرمایه گذاری در نقره هست، به نظرم حالا یه پله خریدش میتونه بی ضرر باشه اینجا. و اما تتر یا همون دلار، دلیل اینکه من تتر رو بررسی میکنم این هست که خب 24 ساعته قیمتش داره تحرک از خودش نشون میده، مثل دلار نیست که یه ساعتایی از روز صرفا معامله میشه. تتر هم دیروز راجبش صحبت کردم، گفتم به نظرم سعودی هست. الان هم همچنان وضعیت همونطوره. فکر میکنم که به صعودش میتونه که ادامه بده. حالا ممکنه دوباره تا 175 تومن 176 تومن بیاد و بعد از اون 180 تومن رو براش در نظر دارم. ممکنه همین امروز اتفاق نیفته. این اعداد و ارقامی که دارم میگم بیشتر به نظر میاد که شاید امروز رو یه خورده حتی رنج باشه و بعد حرکت کنه به سمت بالا، ولی به صورت کلی وضعیتش وضعیت صعودی هست. آیا 158 هزار تومن رو میبینه؟ فعلا چیزی که داره از خودش نشون میده بیشتر به سمت این هست که صعود کنه، از همین جاها صعود رو ادامه بده، نه اینکه بخواد
اول پایین بیاد، ولی هر چیزی ممکنه، خصوصا دلار و تتر که خیلی خبرها روش میتونه اثرگذار باشه و حرکتش رو هیجانی کنه. و اما شاخص کل بورس رو با هم بررسی کنیم. دیروز اگه یادتون باشه گفتم که اینجاها باید برگرده به سمت پایین، حتی گفتم که اگر کندلی رو با بدنه بالا بست و حجمش خوب بود شما میتونید انتظار رشد بیشتر داشته باشید. اما کندلی که بسته، درسته بالا بسته، با بدنم بسته شده، ولی کندل قرمز بسته شده و خروج عجیب و غریب سرمایه رو داریم میبینیم. من جای عزیزانی باشم که توی بورس دارن سرمایه گذاری میکنن، حتما سیو سودهام رو انجام میدم، ریسک فریام رو انجام میدم و نمیذارم که توی اون شرایط عجیب و غریب نزولی بورس دوباره گیر بیفتم. به صورت کلی به نظرم بورس نزولش رو احتمالاً دوباره استارت زده، یه حرکت نزولی رو پایین رو شروع کرده. ممکنه خیلی حالا عمیقم نباشه ولی حجم سرمایه، خروج سرمایه خیلی زیاد بوده. بنابراین من فکر میکنم که میتونه تا حوالی 4,169,953 پایین بیاد و بیاد کم کم گپ هایی که در پایین داره رو پر بکنه تا بعد ببینیم که چطور میشه. آیا این روزا مناسب هست سرمایه گذاری تو بورس؟ یه خورده ریسکیه دیگه، باید بگردید ببینید چه سهامی داره نقدینگی سمتش میره، خصوصا نقدینگی حقوقی داره سمتش میره که بتونید حالا همراه بشید با حقوقیایی که دارن سرمایه گذاری میکنن. در دنیا سهام تکنولوژی الان خصوصا هوش مصنوعی خیلی پیشرفت داره میکنه و رشد داره میکنه عجیب و غریب، اما در ایران که خب ما همچین چیزی رو توی بازار بورسمون نداریم، همچین سهامی رو. به هر حال این دیدگاه و تحلیل منه، ممکنم هست که خطا داشته باشه، قاعدتا ممکنه که درست تشخیص نداده باشم. به من بگید که در چه وضعیتی هستید، روی طلا سرمایه گذاری کردید یا در بورس سرمایه گذاری کردید یا فقط ترجیح دادید که نقد بمونید؟ حتما توی کامنت ها برام بنویسید. اگر که ویدیو براتون مفید بوده برای اینکه آپدیتش رو داشته باشید سابسکرایب یادتون نره، ما هر روز بازار رو آپدیت میکنیم و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.